سلام، وقت بخیر. تو این ویدیو میخوایم یاد بگیریم که چطور میتونیم سایت بلیزوری یا اپلیکیشن بلیزوریمون رو تم بندی بکنیم. از اونجا که بلیزور از بوتسترپ استفاده میکنه برای استایل بندیش، ما هم در واقع سایتی رو پیدا کردیم به نام بوتسواچ که یه سری تم های رایگان برای بوتسترپ داره. من میخوام اپلیکیشن بلیزوریمو کاری بکنم که کاربر بیاد انتخاب بکنه که مثلا تم مورف رو میخواد استفاده بکنه یا تم کوارتزو. این دوتا تم رو دانلود کردم. شما وقتی گزینه دانلود بزنید بسته به نوع بوتسترپی که دارید. بوتسترپ نسخه 5 به بالا یه نسخه RTL داره که یعنی رایت تو لفت برای زبانهای عربی و فارسی، کلا زبانهایی که از راست به چپه، یا بوتسترپ اصلی که من از بوتسترپ اصلی استفاده کردم و نسخه مینیمایز شده. طبیعتا شما اگه RTL داشته باشید خب باید RTL انتخاب کنید. مورف و کوارتز رو دانلود کردم و حالا میخوام اینجا ازش استفاده بکنم. من بلیزر رو از نوع اینتراکتیو اول درست نمی کنم چون روشش یه مقدار فرق میکنه توی SSR و اینتراکتیو. از نوع SSR میذارم پروژمو، از نوع گلوبال و سمپل پیجم هم میذارم باشه. خب این پروژه بلیزوری SSR من هست. این دوتا فایل در واقع بوتسترپ مورف، دوتا فایل بوتسترپ مورف و کوارتز. این دوتا رو وارد در واقع www root میکنم. اینجا www root ببینید دوتا فایل دارم، بوتسترپ مین، بوتسترپ مورف و کوارتز. من میخوام حالا این قابلیت رو به کاربر بدم که انتخاب بکنه کدوم CSS رو میخواد استفاده بکنه، آیا CSS دیفالت بوتسترپ یا مورف یا کوارتز. شما وقتی که در واقع اپلیکیشن بلیزوریتون رو درست میکنید و کاربر وقتی میخواد بهش وصل بشه، اولین فایلی که میره سمت کاربر این فایله app.razor و تمام فایل های استاتیک ما مثل CSS، جاوا اسکریپت و همه چیزهای ما توی این فایل تعریف میشه. ببینید اینجا جاوا اسکریپتمونه، اینجا در واقع اینجا فرق آیکون. میبینید تمام فایل های استاتیک ما اینجا قرار داده میشه و سمت کاربر میره و بعدش ارتباط سیگنال ها رو اینا در واقع برقرار میشه. پس بهترین جا برای اینکه ما در واقع این مقدار CSS رو قرار بدیم اینجاست. اما چطور قرار بدیم؟ ببین وقتی که کاربر میاد سمت سایت ما، بهترین روش اینه که ما یک مقدار، یک متغیر مثلا به نام تم رو سمت کوکی کاربر قرار بدیم. یعنی کاربر هر موقع تم رو ست میکنه این کوکی براش ست بشه، مثلا مورف، مثلا کوارتز. و وقتی که میاد تو این صفحه که میخواد اپلیکیشن بلیزوری ما رو وارد بشه و این فایل CSS رو بگیره، بیایم کوکیش رو چک بکنیم. اگر مثلا مقدار تمش مورف بود یا دیفالت بود یا کوارتز بود یا اصلا تم نداشت، انتخاب کنیم که چه CSSی بهش وارد بشه. ما چطور به HTTP کانتکست دسترسی داشته باشیم توی اینجا؟ ما گفتیم توی بلیزر نسخه 8 به بعد HTTP کانتکست در حالت SSR یا سرور سایت رندرینگ توی یک پروپرتی از نوع کسکیدینگ قرار میگیره. پس من یک کد اینجا درست میکنم، یه پروپرتی درست میکنم به نام HTTP کانتنت یا کانتکست، ببخشید HTTP کانتکست اسمش هم میذاریم HTTP کانتکست و از نوع کسکیدینگ. دقت بکنید کسکیدینگ پارامتر. اگر نمیدونید کسکیدینگ پارامتر چیه، من ویدیوشو قبلا ساختم، ببینید. پس الان ما HTTP کانتکست رو اینجا دسترسی داریم و اینجا میایم شرطی میکنیم این CSS بوتسترپ رو. میگیم اگر HTTP کانتکست توی ریکوستش، ریکوست اون چیزیه که از سمت کاربر میاد سمت سرور ما، داخل کوکی ریکوستش ببینیم چیا داره. contains کی یعنی شامل کوکی با نام تم بود. اگر نبود، درست، بیا این بوتسترپ اصلی رو بهش بده. یعنی هیچ تمی اصلا برای این کاربر ست نشده، اولین بار داره میاد تو سایت ما، این اوکی. اگر بود، یعنی HTTP کانتکستمون دات ریکوستش کوکیش مقدار تمش. خب
خب طبیعتا اگر نبود که چی، ولی اگر بود میریم حالا مقدار داخل تمش رو میخونیم. اگر مساوی دیفالت بود که باز میاد همین این تم دیفالت رو بهش میده. خب دو حالت دیگه طبیعتا داریم دیگه، میایم همین رو کپی میکنیم، میگیم حالا اگر مقدار تمش مثلا برابر مورف بود، مورف اسم همین تمیه که اینجا ما داریم دیگه، این سری به جای اینکه بوتسترپ مین دیفالت رو بهش بده دات، میریم یه دونه عقب، دات مورف رو بهش میدیم، آدرسش میشه این که در اصل حالا من این نمیذارم. حالت بعدیش اینه که حالت کوارتز باشه دیگه، من اینجا میگم اگر کوارتز بود، کوارتز نمیذاره کوارتز. پس همین به محض اینکه کاربر باز میکنه این کامپوننت میخواد براش لود بشه، میاد کوکیشو میخونه، اگر توی کوکیش تم داشت، اگر نداشت میاد بوتسترپ اصلی رو میده، اگر داشت و مقدارش دیفالت بود باز میاد بوتسترپ اصلی رو میده، اگر داشت و مقدارش مورف بود میاد بوتسترپ تم شده مورف رو میده، اگر کوارتز بود میاد بوتسترپ تم شده کوارتز رو میده. تا اینجا ما اپ رو درست انجام دادیم و کار میکنه. اما حالا چطور ستش بکنیم، چطور این کوکی رو برای کاربر ست بکنیم؟ خب من میرم توی صفحه هومم، یک بار اینو رام میکنم. خب این صفحه هومم هلو ورلد اوکی که بوتسترپ اصلی اینجا لود شده. یه دونه دکمه میذارم که اگر تمی چیزی گذاشتیم اینجا ببینیم، مثلا میزنیم باتن دکمه بوتسترپ میذارم دیگه، btn پرایمری، یه دونه فرم چیز میذارم، یه دونه اینپوت میذارم، فرم کنترل. به جای این وصلش میکنم، فقط میخوایم در واقع ظاهرش رو ببینیم. حالا میخوام کاری بکنم که کاربر بیاد انتخاب بکنه. دقت کنید ما توی حالت SSR هستیم، فراموش نکنید، چون توی حالت SSR هستیم برای اینکه بتونیم با کاربر ارتباط برقرار بکنیم باید حتما از ادیت فرم استفاده کنیم. ادیت فرم نیاز به مدل داره، به یک کلاس نیاز داره که ما بهش وصل بکنیم. پس یه دونه کلاس درست میکنیم، کلاس به اسم فرم مدل کلاس. داخل این فرم مدل کلاس هم یه دونه پروپرتی از نوع استرینگ میذاریم به نام تم نیم. قراره کاربر هرچی انتخاب کرد داخل این استرینگ قرار بگیره. مقدار دیفالتش هم میذارم دیفالت. خب یه دونه اینستنس از این کلاسمون میگیریم، حتما باید از نوع پروپرتی باشه. دقت کنید فرم مدل کلاس، من اینا رو قبلا توی ویدیو بلیزر 8 گذاشتم، اگر ندیدید حتما ببینید، همه اینا رو توضیح دادم. یه دونه مدل برای فرممون درست میکنیم و اینجا بهش بایند میکنیم، میگیم مدلمون مساوی است با فرم مدل. حتما یه دونه نام هم باید براش بذاریم، مثلا مای فرم، و بعد اینجا میگیم که این مدلمون برای این فرممونه، پس میشه سپلای پارامتر فور فرم، فرم نیممون مساوی است با مای فرم. ما اینجا در اصل اومدیم به بلیزرمون گفتیم که این مدل برای این فرممونه که ارتباط رو بیاد برقرار کنه. حالا داخلش یه دونه دیو میذاریم، داخل دیو یه دونه لیبل میذاریم، این لیبل به اسم تم کلاس فور لیبل، و داخلش یه دونه در واقع سلکت باید بذاریم که کاربر بتونه انتخاب بکنه. پس میشه select input select. این اینپوت سلکتمون باید به چی بایند بشه؟ به پروپرتی که توی کلاس مدلمون هست دیگه، درسته؟ پس میشه bind value به اسم form model dot term name. الان هر آپشنی که کاربر اینجا انتخاب بکنه یه آپشن میذاریم، سه تا نقطه که یعنی هیچ اتفاقی نمیفته، یه آپشن میذاریم به اسم دیفالت، مقدارش هم میذاریم، ولیوش میشه دیفالت. خب سه تا اینو داریم، ولیو این میشه
morph value این میشه quartz. نه مقدارش رو درست میکنیم morph quartz یه دونه زدم داره. خب ما الان اینجا آپشنمون رو درست کردیم، ادیت زدیم، یه دونه کلاس بوتسترپ اینجا بزنیم for select. حالا هر موقع کاربر این انتخاب بکنه میاد داخل این میشینه، یعنی اگر دیفالت انتخاب کنه این تیم نیممون میشه دیفالت، اگر مورف انتخاب بکنه میشه مورف و اگه کوارتز میشه کوارتز. حالا باید یک متدی درست بکنیم وقتی کاربر سابمیت زد اون متد اجرا بشه. پس من اینجا میام یه دونه دکمه میذارم یا باتن میذارم به اسم set temp. کلاس های بوتسترپیش رو میذارم btn primary و بعد تایپش رو میذارم submit و بعد اینجا میگم که آن سابمیت من کدوم متد اجرا بشه. خب متد رو هنوز ندارم async task on set temp. اینجا میگم که این متد اجرا بشه توی اینجا on set temp. هر موقع کاربر رو این کلیک در واقع کلیک کنه میاد این متد اجرا میشه. اما اینجا باید چیکار بکنم؟ اینجا من باید اون کوکی رو برای کاربر ست بکنم. دقت کنید ما روی حالت SSR هستیم، اینو فراموش نکنید. چون روی حالت SSR هستیم دسترسی مستقیم به HTTP کانتکست داریم و تمام این ست های کوکی و اینا توی HTTP کانتکست انجام میشه. پس در نتیجه یه دونه پروپرتی درست میکنم از اون HTTP کانتکست به اسم HTTP کانتکست. دقت کنید که حتما از نوع کاسکیدینگ پارامتر باشه. الان اینجا بهش دسترسی دارم. اول میگم که HTTP context.respond. دقت بکنید ما قرار این کوکی رو برای کاربر وقتی که داره میره سمت کاربر ست بکنیم. پس میشه response.cookie.delete کن. اول هرچی کوکی به نام تم داره دیلیت کن، چون ممکنه قبلا مثلا یه تم انتخاب کرده باشه و بعد بخواد یه تم دیگه انتخاب بکنه. بعدش میشه http context.response.cookie. این سری اپند میکنیم یعنی اضافه میکنیم مقدار تم رو و مقدارش رو چی میذاریم؟ همون چیزی که کاربر انتخاب کرده، یعنی فرم مدل دات تم نیم. الان که این کارو کردیم ما کوکی رو برای کاربر ست کردیم ولی کاربر هیچ تغییری رو نمیبینه. چرا؟ چون باید یک بار صفحه رو رفرش کنه. پس میشه http context.response.redirect میکنه. کجا ریدایرکت میکنه؟ همین صفحه هوممون. خب میریم که تستش بکنیم. خب بچه سوتی من اینجا دارم. این در واقع این اتریبیوت برای این فرم من هست. من این لاین داختم به مشکل خورده، باید اینجا بذارم به این شکل. خب این الان در واقع صفحه من با تم دیفالت بوتسترپ. من الان انتخاب میکنم مورف و بعد ست رو میزنم. ببینید تم ست شد ولی نمیدونم چرا انقدر کنده. من اینجا یه بار دیگه الان سریعتر شد. ببینید مورف، ببینید چقدر راحت دیفالت. به همین راحتی ما تونستیم تم رو سویچ بکنیم برای کار. من اگه اینجا 10 بارم رفرش بکنم چون توی کوکی من ست شده، من اینجا بهتون نشون بدم. ببینید اینجا اپلیکیشن رو که بیاریم، اپلیکیشن توی کوکی، ببینید اینجا تم کوارتز برای کاربر دیگه ست شده و هر موقع توی اینجا میاد توی اینجا کوارتز رو میبینه، اینجا میاد و این CSS کوارتز رو دیگه کاربر 1000 بار هم رفرش بکنه بره این ور بره اون ور چون کوکیش هست، مگر اینکه کوکی رو دستی پاک بکنه. اما این برای حالت SSR یا سرور ساید رندرینگ بود. من الان میخوام رو حالت اینتراکتیو سرور هم این عملیات رو انجام بدم. پس میرم روی حالت اینتراکتیو سرور، میشه .add interactive server mode. من اینا رو قبلا توی ویدیوی بلیزر 8 توضیح دادم. اینجا میزنم .add interactive server mode. الان حالت اینتراکتیو سرور من فعال شد. حالا میگم که هوم منو به صورت اینتراکتیو سرور ران بکن، میشه رندر مودم بشه اینتر اکتیو
سرور. اینو وقتی بذارم ببینم چه اتفاقی میفته. میزنم مورف ستو میزنم. ببینید اینجا خطا میده، خطای نال رفرنس میده. چرا خطای نال میده؟ چون که HTTP کانتکستمون روی حالت اینتراکتیو سرور غیر قابل دسترسی هست. ما اینا رو قبلا توضیح دادیم. پس چطور توی حالت اینتراکتیو سرور من عملیات رو انجام بدم؟ اینجا باید از کنترل یا API استفاده بکنم. یعنی من یک API یا کنترل درست میکنم و این عملیاتی که باید کوکی رو ست بکنه رو توی اون API انجام میدم. کاربر هر موقع تم رو انتخاب کرد و تایید زد، کاربر رو میفرستیم به همراه اون تم انتخابیش سمت API اون عملیات HTTP کانتکست رو انجام میده و دوباره کاربر رو برمیگردونه به صفحه اصلی. پس من الان میخوام یک کنترل یا API درست بکنم که این کار ست کردن تم رو برای بلیزر اینتراکتیو سرور من انجام بده. خب میام اینجا اول میدیولش رو میذارم، مپ کنترلر سرویسش رو میام اینجا میذارم، میشه builder.service.add controller. الان API یا کنترلر برای من فعال شد. حالا یه دونه کنترلر توی پروژم اد میکنم. ببخشید، add new item، اینجا میزنم API کنترلر، اسمشو میذارم تم منیجر کنترلر. خب یه دونه پابلیک درست میکنم، پابلیک async task به اسم set تم که ورودی یه دونه استرینگ میگیره که اسم تممونه، تم نیم. آدرسش هم درست میکنم، HTTP get هستش و آدرسش هم مثلا set تم. خب اینجا میاد چیکار میکنه؟ همین عملیاتی که اینجا من توی هوم انجام دادم رو میرم توی کنترلرم انجام میدم. اینجا اون تا اینجا ورودیم دیگه از سمت چیز داره میاد دیگه، از اون ور داره میاد. اینجا میشه تم نیم. تمام، الان کنترلم تمام شد و حالا توی هومم دیگه این عملیات رو نباید انجام بدم، باید کاربر رو بفرستم سمت اون API. چطور بفرستم؟ توی کامپوننت ریزورم که اینتراکتیو سرور دیگه ما به HTTP کلاینت دسترسی نداریم که بتونیم از حالت ریدایرکتش استفاده کنیم. پس باید چیکار بکنیم؟ از سرویس نویگیشن منیجر باید استفاده بکنیم. پس میشه پروپرتی نویگیشن منیجر به اسم نویگیشن منیجر. دقت کنید سرویس حتما اینجکتش بکنید و بعدش دیگه اینها رو من نیاز ندارم. اینو حالا باید بفرستم سمت API هم. آدرس API دقت بکنید درست بزنید. اینجا میشه API، اسم کنترلر هم که میشه تم منیجر و بعدش هم اسم اکشن هم که میشه تم ست تم. برای اینکه مطمئن باشید درست زدید، ویژوال استودیو نسخه جدید قابلیت داره به اسم اند پوینت اکسپلورر که میاد به صورت خودکار کنترلر شما رو تشخیص میده. اینو ببینید الان همین در واقع اکشن ستر منه. کافیه روش راست کلیک بکنید و جنریت ریکوست بزنید. اون ریکوستی که در واقع درسته رو اینجا خودش براتون میذاره. تا اینجا من کپی میکنم، میام اینجا در اصل میگم که string URL مساوی است با این. من اینو به صورت اینجوری میزنم. این میشه اون چیزی که کاربر انتخاب کرده دیگه، میشه for model.termname هم. خب تا اینجا اوکی. این URL من فقط باید این آدرس اصلی سایت هم داشته باشم دیگه، اونم از طریق خود نویگیشن منیجر میتونین در بیارین. دات بیس URL همون آدرس اصلی سایت منه و بعدش هم API و بعد تمو میفرسته سمت کاربر، میره سمت API کارش انجام میده باشه به کانتکست، کوکی رو ست میکنه و دوباره کاربر رو برمیگردونه رو صفحه اصلی. میشه navigation manager.navigate to به URL و اینجا فورس لودش هم حتما ترو بکنی. فورس لود مثل میمونه که بری اون بالا URL رو بزنی و اینتر کنی، یعنی از اون
به اصطلاح ماتریکس بلیزوری خارج میشه و میره سمت API. خب اینو میزنم کوارتز، ست میزنم، ببینید رفت سمت API، مقدار کوکی ست شد و برگشت. دوباره میزنم مورف، ست میکنم، ببینید اینم رو حالت اینتراکتیو سرور. خسته نباشید تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.